چرا دوستانی که شمال زندگی میکنن یا در آب و هوای زندگی میکنن که شرجی بالا هست، رطوبت بالایی داره و برخلاف این چیزی که ما تصور میکنیم که باید به خاطر رطوبت موی خوبی داشته باشن، پوست خوبی داشته باشن، اما اینطوری نیستش و میبینیم که این دوستان موهای پف کرده و اکثر موهای ناسالمی دارن و از این قضیه ناراحت هستن. چرا این اتفاق میفته؟ مسئله اصلی که تو این قضیه کاملا داخلی کم بودن چربی بین لایه‌های کوتیکول هستش که این قضیه باعث میشه وقتی که شما این مراقبت خوبی انجام ندی و شارژ چربی روی ساقه‌ها نداشته باشی، به راحتی تبخیر در ساقه‌ها اتفاق میفته به خاطر جریان شرجی بودن آب و هوا و اگه چربی خوبی روی ساقه‌ها نباشه، تبخیر آب میان بافته بین ساقه‌ها اتفاق میفته و شما رفته رفته می‌بینید که دارین موهای خوشتری رو تجربه می‌کنید. پس قضیه